چشم دید خود ما که هست، ما خلاص برات میگویم که از تانگ بگی تانگای کلان زری، ازی بگی تاب قلم پن یارا میده کده از میدان کشیده. اگه همی چیزا را که تخریف کرده این همی تو ثابت میماند با هموطنان ما میداد یا با حکومت تسلیم میکرد و حکومت از این استفاده خوب میگرفت. متاسفانه که حکومت ما که هستیم یک خائن است. اگه از این استفاده درست میگرفت داد فهمی ملک ما با سرش جور میشد. در رابطه با انتقال مواد و بالاخره وسایلی که داخل پایگاه هوایی بگرام نگهداری میشد، عملا ما روزانه شاهد دعا پرواز هستیم که از میدان هوایی بگرام انجام میشه، مسیری که برای خودش مشخص است و همچنان موترهایی که از مواد استهلاک شده و نابکار و بالاخره تخریب شده از اینا را بیرون میکنن. روزانه به دعا موتر میرسه که از طریق دروازه خروجی میدان هوایی بگرام به بیرون انتقال داده میشه.